شیراز در چشمان تو غزل میخواند و من در چشمان تو حافظ میشوم. سلام، خوش آمدیم به استیج بزرگ ما، استیج رو در رو، جایی که دو فامیل عزیز و ما مهمان برنامه ما شدن و میخواییم 500,000 افغانی از آن خود کنن. میریم استقبال گرم داشته باشیم نخست فامیل خرمی دوستا، تشریف کنیم. سلام جان، سلام جاوید جان، خوش آمدین. خودم معرفی کنیم و اعضای امو تو خوش و خوشحال هم تیمی تا. شکر. بسم الله الرحمن الرحیم. جاوید احمد خرم، عضو خانواده خرم. ایشان جناب مصطفی بریالی، یکی از دوستان ما، حسیب الله برادرم. خوش آمدین دوستا، تشریفشان کنیم. فامیل آمد سراغ فامیل احمدی که حشمت عزیز سرد گروپشان از خودم معرفی کنیم و اعضای تیم. برام خدا عرض سلام خدمت شما شمس جان، بینیدای تلویزیون طلو، تیم مقابل و وزار محترم حشمت الله احمدی سم، سرتیم خانواده احمدی، فارغ تحصیل حقوق علوم سیاسی، اعضای تیم مرک امید الله خان، کاکایم هستن و برادرم احسان جان. دوستا تشریف کنه شما. میگه اگه میخوای آرامشت از زندگیت حس کنی و تجربهش کنی، امروز با خدایت قدم بردار و فردایت به او بسپار. شروع میکنیم برنامه را و از دو سرتیم ما خواهش میکنم تشریف بیارن و سوال اول برنامه جواب بدن. سوالی که از شما پرسان میکنم، بین 100 نفر سروی شده که 8 جواب گرفته. کشوری را نام ببرید که ربات میسازد. حشمت. چین. خوب جواب. جاوید جان، کشوری نام بیی که ربات میسازه، شانس داری که بلندترین امتیاز بگیری. ژاپن. میرم یا واگذار میکنم؟ میرم. تشکر، بفرمایید. کاکا مصطفی، کشوری نام ببر که ربات میسازه. امریکا. حسیب جان، کشوری نام بیی که ربات میسازه. انگلستان. نبود. جاوید جان، کشوری یا نام بیایی که ربات میسازه. کوریا جنوبی. خود جوابتان. کاکا مصطفی، کشوری یا نام بیایی که ربات میسازه. هندوستان. نبود. مشوره کنی با هم. حسیب جان، کشوری یا نام بیایی که ربات میسازه. روسیه. نبود. خلاص شو بخیر مشوره. کشوری یا نام بیایی که ربات میسازه. احسان جان. جرمنی. موافق هستم. موافق هستم. حشمت جان، شما موافق هستین یا جواب نمید؟ موافق هستم. آلمان. جواب پیدا کردیم و امتیازا و طرف فامیل احمدی. نمبر 8 با ما یک جا دوستا بخونید. نمبر 8 تایوان. افت. فرانسه. و 6 ایتالیا. 70 امتیاز آمد طرف فامیل احمدی. حالا از نفرهای دوم میخوایم که سوال دوم برای ما رو جواب بدن. تشویقشان کنید دوستان. بفرمایید. سوالی که از شما پرسان میکنم، بین 100 نفر سروی شده که 7 جواب گرفته. چیزی را نام ببرین که در کوزه نگهداری میشه. کاکا مصطفی. آب. آب. بیشترین امتیاز کسی و حتی چانس ندادی به کاکا همین. میری یا واگذار میکنی کاکا؟ میرن. تشکر کاکا. اسد جان، چیزی نام بید که داخل کوزه نگه داری میکن. شیر. یا بودو آفرین. جاوید جان، چیزی نام بید که داخل کوزه نگه داری میشه. ماست. کاکا مصطفی، چیزی نام بید که داخل کوزه نگه داری میشه. دو. بود. عزیز جان، چیزی از نامی که داخل کوزه نگهداری میشه. 1 2 3 4 چکه. در آخر جواب داد چکه. جاوید جان، چیزی از نامی که داخل کوزه نگهداری میشه. 1 2 3 4 5 مشوره کنی هم روی دیگه. کاکا مصطفی، چیزی یه نام بگید که داخل کوزه نگهداری میشه. 1 2 مسکه. نبود.
ما که باز میم باز از هم دیگه دور میشیم. نه از من میترسی چرا؟ مشوره خلاص. خب احسان جان چیزی نام بگی که داخل کوزه نگهداری میشه. سرکه. سرکه. کاکا حمید موافق هستی یا جواب نمیدی؟ نه موافق هستم آقا. سرکه. شما موافق هستین یا جواب نمیدین با تیمتان؟ نه خیر موافق هستم آقا. سرکه. بله. نابو سرکه. بعدی رو که 66 امتیاز آمد طرف فامیل خورم ببینیم که کدام چیزها هست که داخل کوزه و ما نگهداری میکنیم. با ما یک جا بخوانیم. نمبر 7 روغن. 6 جواهرات. در سابق میماندن جواهرات داخل کوزه. و نمبر 4 پول. صحیح سکای پول هم داخل کوزه میمانن. همونتون نیست؟ و تنداره قندم جایی نرین. مرحله همونتون با شور و هیجان با دو تا فامیلی که همون تا آدم های با کوله باری از تجربه هستن ادامه داره. بخشم خوش آمدی وطن داره عزیزم به مرحله اول مرحله سوالات سوم و چهارم. قبل از او تشکر گوه آبی پوش ما اکسبول قوی ترین و خوشمزه ترین طعم را در بین انرژی ها با اکسبول تجربه کنین که ساخته شده کشور جرمنی هست و کیفیت از آن اکسبول است. و یه من امشب یک مهمان خیلی عزیز دارم که همیشه در زندگی من حامی ما بوده. تقدیم میکنم به پدر جانم. دوستا تشریف کنید. و میرم سراغ سوال سوم برنامه از نفرهای سوم حسیب جان و احسان جان خواهش میکنم بیاین. دوستا تشویقشون کنید. سوالی که از شما پرسان میکنم بین 100 نفر سروی شده که 5 جواب گرفته. مشکل یه نام ببرید که باعث معده دردی میشه. پرخوری. پرخوری. مشکل یه نام بگی که باعث معده دردی میشه. گشنه شدن هست؟ کدام مشکل هست یا نام بگیری که باعث معده دردی میشه؟ احتیاط نکردن یا به وقت آن نخوردن. یک مشکل نام بگی که باعث معده دردی میشه. خوردن چیزای سرخ کرده. مشکل یه نام بگیری که باعث معده دردی میشه. بگو هستیم جو باعث معده دردی استفاده از یک دو سه دیر جواب داری. یک مریضی یک مشکل نام بگی که باعث معده دردی میشه. بلند جواب بده. یک دو سه. وقت پورا شد. بره حالا از دو ساعتی ما خواهش میکنم بیان بس سوال سوم ما جواب بدن. دوستا تشویقشون کنید. مشکل یا مریضی نام ببرین که باعث معده دردی میشه. خوردن مرچ. مشکل یا مریضی نام بگی که باعث معده دردی میشه. زخم میده. میری یا واگذار میکنی؟ واگذار میکنی. واگذار کردن. تشکر کنید. بفرمایید جناب جان. کاکا مصطفی، مشکل یا یک مریضی نام بگی که باعث معده دردی میشه. بالا رفتن تیزابیت معده. اسید معده. حسیب جان، مشکل و یا مریضی نام بگی که باعث معده دردی میشه. باش. یک، دو، سه، چهار، پنج. جاوید جان، مشکل یا مریضی نام بگی که باعث معده دردی میشه. سردردی. مشوره کنه شما. کاکا مصطفی، مشکل یا مریضی نام بگی که باعث معده دردی میشه. اچ پایلری معده. میکروب معده. حسیب جان، مشکل و یا مریضی نام بگی که باعث معده دردی میشه. تیزاب معده. هست تیزاب معده. مشوره کردین. احسان جان، چیزی و یا مریضی نام بگی که باعث معده دردی میشه. یک، دو، سه، چهار، پنج. کاکا احسان، چیزی نام بگی که باعث معده دردی میشه.
میدردی میشه؟ یک، دو، سه، چهار، پنج. حشمت جان، چیزی و یا مریضی نام بیه که باعث میدردی میشه؟ سوزش میده؟ سوزش میده. تشکر کنه دوستان. 132 امتیاز آمد طرف فامیل خورم که جمع امتیازشون شد 198. ببینیم کدام مریضی ها و مشکلات هست که باعث معده دردی ما و شما میشه، که بیشتر ما و شما چون پرخوری ما زیاد است و اشتهای خوب داریم، معده درد همیشه هستیم. نمبر 5 سوء هاضمه و نمبر 3 نفخ معده. اینو جوابا میرم سراغ سوال چهارم. حالا از نفرهای دوم خواهش میکنم، چون دفعه پیش شانس از دست داده بودن. کاکا مصطفی و کاکا احسان، دوستا تشویقشون کنم. سوالی که از شما پرسان میکنم، بین 100 نفر سروی شده که 3 جواب گرفته، یک سریال افغانی را نام ببرید که در تلویزیون طولو نشر میشه. سریال سریال افغانی گفتیم. افغانی گفتیم. یک، دو، سه. کاکا مصطفی، یک سریال افغانی را نام ببرید که در تلویزیون طلوع نشر شده باشد. بیگانه. چانس داره. یک سریال افغانی را نام ببرید که در تلویزیون طلوع نشر شده باشد. بزنی بزک یکتان. بزن دفعه آخری. سریال چی بود؟ نیاز یادم رفته که نشد. یادش رفته. یک، دو، سه. یک سریال افغانی را نام ببرید که در تلویزیون طلوع نشر شده باشد. نویسنده. یک سریال افغانی را نام ببرید که در تلویزیون طلوع نشر شده باشد. مسیر است؟ سریال افغانی را نام بیه که افغانی های خود ما و شما او ساخته باشن. همون سریال چیزی یادم هست که چی نام داره و کسی بکنه سمت و چی طور که نام داشت. یک، دو، سه. نشت. بره دوستا تشویق چار کنیم. از نفر سوم خواهش میکنم تشویق یادم حسید جان احسان جان، دوستا تشویق کنیم. یک سریال افغانی که ساخته شده افغانستان هستن نام بگیرید که در طلوع ساخته شده باشد. رازهای این خانه. آفرین. بلندترین امتیاز گرفتیم. میری یا واگذار میکنیم؟ واگذار میکنیم. واگذار کردن؟ بیا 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 نرو بیا بیا بیا. خب آفرین. اینال میری یا واگذار میکنی؟ واگذار شد بگی برو. نه نه جامعه جان، یک سریال افغانی را نام بگیرید که از تلویزیون طلوع نشر شده باشه. شیرین. شیرین. کاکا مصطفی یک جواب داره، اگه جواب بگوی فامیلتان برنده مرحله اول میشه. یک سریال افغانی را نام بگی که در تلویزیون طلوع نشر شده باشد. خط سیام. خط سیام. جواب پیدا کردن و تشکر از حامیان برنامه خالد لمر که دو موبایل اسمارت و ساده را به فامیل برنده ما تقدیم کردن. و اگر میخواید که موبایل های با کیفیت داشته باشین، پس موبایل پرایم اولین برند افغانی را انتخاب کنین. تبریکتان باشه دیگه، موبایل برنده شدین. خب مبلغ 10,000 افغانی از طرف برنامه به فامیل برنده ما تقدیم میشه. خب کدامتان با یک مشوره کنی که دو نفر به مرحله دوم سوالات که 5 تا سوال است یک جواب است انتخاب کنیم و برمیگردم. تشکر از فامیل احمدی که به برنامه حضور پیدا کردین. بازی است، برد و باخت داره، مهم نیست، مهم لبخند ما و شماست. تشکر که به برنامه حضور پیدا کردین. حرفی پیامی باشه کامرهای ما در اختیارتان. خوشی همتان خدا میخوایم. تشکر حشمت جان. کاکا احسان زنده باشید. تشکر. بخیر باشید. قربان شما. احسان عزیز. تشکر. دوستا تشویقشان کنید. تشکر. یک نفر از تیم مقابل بگیرید میشه؟ آها میشه. میخواین یک تیم، یک نفر از تیم مقابل انتخاب کنید؟ بله. خب کی انتخاب میکنید؟ حشمت الله. کاکا حشمت انتخاب میکنید؟ بله. دوستا یک اتفاق خوب کردن. تشویقشون. از تیم خودتان کی؟ خدا باشه. بفرمایید. دوستا تشویق کنید. بیاین.
بیاین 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 بیاین. کدامتان میره به اتاق آرام و کدامتان اول به سوالات مرحله دوم جواب میدید؟ هشمت جان میره به اتاق آرام. هشمت جان بیا از همین سو روسو نرو بگیر. با زحمت نمیستید. برو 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 نترس. دوستا جایی نریم، مرحله دوم باقی مانده. مرحله 500,000 افغانی که ببینیم میتونه فامیل خرم و احمدی یک جو از ما برنده شود. یک وقت ما میگیریم باز میگیریم. وقت وقت و دیدم که فامیل خرم مرحله اول برنده شدین. تبریکتان باشه. سوال آخر جواب دادیم، امتیاز رو از گرفتین. جاوید جان، من در این مرحله از خودت 5 سوال میکنم. 20 ثانیه زمان داری. حشمت عزیز در اتاق آرام از صدای موتور رو نمیشنوه. سوال رو در 20 ثانیه میتونی جواب بدی. اگه سوالی نتونستی جواب بدی بگو بگذر. در آخر اگه ثانیه ها باقی مان، من دوباره از خودت سوال میکنم. درست. آماده هستی؟ بله. همکاره عزیزم 20 ثانیه را آماده کنه. معمولاً در کدام اوقات از کلمه اوف استفاده می شود؟ عصبانی. بجز احمد زاهر یکی از آوازخانه مشهور و ماندگار افغانستان را نام بگیرید. استاد سراهنگ. منطقه کابل را نام ببرید که مردم آن در فصل زمستان با مشکلات روبرو می شود. مردم غرب. ولایت شرقی افغانستان را نام بگیرید. خوست. ولایت را نام ببرید که در مسیر راه کابل هرات موقعیت دارد که تایمت پوره شد. قندهار. بیا از تایمت هم پوره شد. خوب جواب دادی. من از خودت جاوید جان پرسان کردم که معمولاً در کدام اوقات از کلمه اوف استفاده می شود. نزدیک بود بگویم کف. ببینیم کدام. و خودت گفتی عصبانی یا عصبانیت. بله. عصبانیت چند امتیاز داره؟ 17 امتیاز. خوب امتیاز. سوال دوم پرسان کردم، بجز احمد ظاهر یکی از آوازخانه مشهور و ماندگار افغانستان را، کشور عزیز ما را نام بگیرید. و خودت گفتی استاد سراهنگ. چند امتیاز میتونه داشته باشه؟ چند امتیاز؟ بسیار امتیاز داشته. سوال سوم پرسان کردم، منطقه کابل را نام ببرید که مردم آن در فصل زمستان با مشکلات روبرو میشوند. ببینیم غرب. چند امتیاز میتونه داشته باشه؟ سوال چهارم پرسان کردم، ولایت شرقی افغانستان را نام ببرین، نام بگیرین. و خودت جواب دادی خوست. چند امتیاز داره خوست؟ صفر. سوال پنجم پرسان کردم، ولایتی را نام ببرید که در مسیر راه کابل هرات موقعیت دارد. قندهار. دیر جواب دادی، ثانیه‌هایت پوره شد. و از این چند امتیاز میگیری؟ صفر. صفر امتیاز. خیر است. حرفی پیامی باشه که همراهی ما زنده باشین. سلامت و خیر باشین. تشکر. قربان شما دوستا. تشکر کنه جاهل عزیز. بفرمایید جاوید جان. بس حشمت جان، خواهش میکنیم که بیان با 5 سوال تکراری ما دوباره جواب بدن. بیا حشمت جان. بیا بیا. تشکر دوستا. خوش آمدی حشمت. بیا بیا نزدیک، نترس، نمیزنمت. ما دوستت دارم. همچنان. حشمت جان، من از جاوید جان 5 سوال پرسان کردم، امتیاز خوب گرفت، 3 تا 0 گرفت، 57 امتیاز گرفت. این سوالا رو دوباره از خودت تکراری پرسان میکنم. 25 ثانیه زمان داری. اگه تکراری جواب بدی سوال رو میشنوی. و اگه نتونستی سوال یا جواب بدی بگو بگذر. در آخر اگه ثانیه ها باقی مان دوباره ازت پرسان میکنم. درست است. آماده هستی؟ بله. همکارای عزیزم 25 ثانیه رو آماده کن. معمولا در کدام اوقات از کلمه اوف استفاده میشود؟ وقتی سختی به بجز احمد زاهر یکی از آوازخانه مشهور و ماندگار افغانستان را نام ببرید. فرادریا. منطقه کابل را نام ببرید که مردم آن در فصل زمستان با مشکلات روبرو می شوند. کوتل خیرخانه. ولایت شرقی افغانستان را نام ببرید. ولایت شرقی افغانستان را نام ببرید. بدخشان. ولایتی را نام ببرید که در مسیر راه کابل هرات موقعیت دارد. تایمت پوره شد. خوب جواب دادی. بیا حشمت عزیز، بیا خوب جواب دادی. دوستا تشویقش کنم. بیا. من پرسان کردم سوال اوله که معمولا در کدام اوقات از کلمه اوف استفاده می شود. و خودت گفتی هنگام سختی. وقتی سختی هم یک اوف میکشی. چند امتیاز داره؟ 11 امتیاز. خوب امتیاز. و بلندترین امتیاز وقتی که مانده میشی باسه میگه اوف مانده شدم. نه؟ سوال دوم پرسان کردم که بجز احمد ظاهر یکی از آوازخانه مشهور و ماندگار افغانستان را نام ببرین. فرهاد دریا. فرهاد دریا چند امتیاز میتونه داشته باشه؟ 25 امتیاز. و بلندتر امتیاز استاد سراهنگ بود که جاوید جان او جواب داده بود. سوال سوم پرسان کردم که منطقه کابل را نام ببرید که مردم در فصل زمستان با مشکلات روبرو میشوند. و خودت گفتی
کوتل خیرخانه که واقعا بیروبارش خیلی زیاد است و یخک سرک زیاد میگیره. چند امتیاز میتونه شد؟ 16 امتیاز. و بلندترین امتیاز چهارراه سرسبزی است که خیلی ترافیک از اونجا هم زیادتر میشه. سوال چهارم پرسان کردم که ولایت شرقی افغانستان را نام ببرین. بدخشان. چند امتیاز داره بازم بدخشان؟ شاید یک ذره یکش در شرق باشه. سم. و بلندترین امتیاز ننگرهار بود. ولایت زیبای ما. و سوال پنجم پرسان کردم ولایتی را نام ببرید که در مسیر راه کابل هرات موقعیت دارد. و خودت جواب دادی؟ وقت نمونده بود. وقت نمونده بود. آفرین. که از این چند میگیری؟ صفر. صفر. و بلندترین امتیازش قندهار بود. درست است؟ خوب امتیاز گرفتی. 109 امتیاز. تشریف کنه دوستا. حسنت جان. یک بازی است. بازم تبریکتان باشه. اگه اتفاق خوب کردین. تیم مقابلتان برنده شد. شما در عرصه‌های بعدی زندگیتان همیشه موفق باشین و خوش و خوشحال باشین. دیگه حرفی پایان باشه، کمره های ما در اختیارتان. قربانتون، بخیر باشین. حرف خاص ندارم. تشکر دوستا، تشویقشان کنید. بفرمایید شما، بفرمایید. و تشکر از سامیان برنامه. اکسپول قوی ترین و خوشمزه ترین طعم را در بین انرژی ها داره که ساخته شده کشور جرمنی هست و کیفیت از آن اکسپول است. و از خالد لمر موبایل های جدیدترین موبایل ها را با آخرین تکنولوژی جهان به دست آورده می توانید. خالد لمر با سابقه 17 ساله افتخار می آفریند. و اگه می خواهید که به استیج بزرگ تفریح ما رو در رو شرکت کنید، با 456 کیج دایل میشه. زنگ بزنین، کلید 6 دو دور فشار بدین، پیام خدا بانین و در آخر کلید علامت نمبر فشار بدین. صدای شما به ما میرسه و ما شما رو دعوت میکنیم به استیج بزرگ ما. شب بخیر افغانستان، شب بخیر کابل. تا فردا شب که مهمان خانه های شما میشم، شما رو به الله یک تا ببینم.